سلام، من یکی از اعضای تیم موک هستم. توی این برنامه قراره با یکی از نویسنده‌های مشهور و تاثیرگذار در تاریخ همراه بشیم و زندگی نامه‌شون رو برای ما تعریف کنن. مهمون این قسمت آلبر کامو، نویسنده کتاب‌های سقوط، بیگانه و طاعون و کسی که تونست نوبل ادبیات رو به دست بیاره. تا آخر این برنامه با ما همراه باشین. سلام، خیلی خوش اومدید به چنل موکست. همونطور که خیلیاتون میدونید من آلبر کامو یه سیگاری تیر تو 7 نوامبر 1913 تو شهر کوچیکی به اسم موندوی توی کشور الجزایر به دنیا اومدم که البته اون موقع بخشی از خاک فرانسه حساب میشد. اگه خیلی مختصر بخوام در مورد خودم بگم، من یه رمان نویس، مقاله نویس و نمایشنامه نویسم که بیشتر برای خلق کتاب‌های بیگانه و طاعون و مقاله جریانساز افسانه سیزیف و یکی از نویسنده‌های بزرگ مکتب ریالیسم شناخته میشم. و خب یکی از افتخارات بزرگی که توی زندگیم داشتم این بودش که توی سال 1957 به خاطر آثار مهم ادبی که داشتم تونسته بودم مشکلات وجدان بشری رو توی زمانی که الان داریم استفاده میکنیم و زندگی میکنیم توضیح بدم و این باعث شدش که جایزه نوبل ادبیات رو ببرم. خب حالا که تونستید یه حداقلی از من متوجه بشید، بریم با هم دیگه زندگی من رو از اول نگاه کنیم و ببینیم که چه اتفاقاتی تو زندگیم افتاده. ببینید، پدر من لوسیان کامو یه شخصیت فقیری بود. ما خانواده خیلی پولداری نداشتیم و خب تو الجزایر هم برزگری میکرد. اونجا تونست با مادرم کاترین هلن سینتس که خدمتکار بودش ازدواج کنه. من مادرم فرانسوی بود و حاصل این ازدواجم شدش برادر بزرگترم لوسیان که هم مثل پدرمه. تو سال 1914 کم کم داشت جنگ جهانی اول شروع میشد. پدرم هم با این اتفاق تصمیم گرفتش که اعزام بشه به جنگ و پدرم با این وجود اعزام شد به جبهه‌های جنگ. و خب تو این مورد اگه بخوام بهتون بگم اینه که به قول خود مردم اگه بخوایم بهش نگاه کنیم، پدرم توی میدون جنگ شهید شد و تمام فشارها و مشکلاتی که بودش افتاد گردن مادرم و مجبور شدش که به عنوان یک پدر هم فعالیت کنه و ما رو بزرگ کنه. ما 3 نفری همراه با مادر بزرگم و عموی فلجم توی یه محله فقیرنشین به اسم بلکور زندگی می‌کردیم. فقر مانع می‌شد از این که فکر کنم زیر آفتاب و در تاریخ همه چی خوبه. آفتاب به من اینو یاد دادش که تاریخ همه چیز نیست. اولین مجموعه مقاله که منتشر کردم تو سال 1937 بودش به اسم سمت اشتباه و سمت راست که محیط فیزیکی این سال اولیه رو توصیف میکنم توش. و خب پورترهایی رو از مادرم، مادر بزرگم و عموم توش هست که میتونید ببینید. مجموعه مقالات دومی که داشتم تو سال 1938 به اسم عروسی منتشرش کردم. یه جوری حاوی یه سری تعاملاتی بودش که غنای شدیدی در رابطه با حومه الجزایر صحبت کردم توش. یعنی سعی کردم اون زیبایی طبیعی که به عنوان شکلی از ثروت میتونی نشونش بدی که حتی آدمای فقیر هم میتونن ازش لذت ببرن و هر دو مجموعه مرگ و میر شکننده انسان‌ها رو با طبیعت پایدار جهان فیزیکی مقایسه میکنن. تو سال 1918 وارد مدرسه ابتدایی شدم و به اندازه کافی خوششانس بودم که معلمم یه فرد برجسته به اسم لویی ژرمن بود. وضعیت اون زمان خانواده‌ام جوری بودش که بعد مدرسه رو ول می‌کردم و کارگری می‌کردم تا بتونم از پس مخارج بر بیام و لویی بودش که منو تشویق کرد تا ادامه تحصیل بدم و کمک کرد توی سال 1923 بورسیه تحصیلی دانشگاه رو در لیسه الجزایر کسب کنم. اینقدر این کمک لویی برام ارزشمند بودش که همیشه بهش مدیونم و وقتی برنده جایزه نوبل ادبیات شدم این جایزه رو به اون تقدیم کردم. بگذاریم توی اون زمان، یعنی اون زمان تحصیلات متوسطم توی الجزایر فقط مختص ثروتمندا بود و همین دلیل من توی 2 دنیای متفاوت زندگی می‌کردم. در کنار اغنیا وارد دنیا اندیشه می‌شدم و شب برعکس در کنار فقر تو جهانی دشوار زندگی می‌کردم. البته باید بگیم که من آزادی رو توی آثار مارکس یاد نگرفتم، بلکه آزادی رو توی دل فقر شناختم. زمانی که تعطیلات تابستون میشد تو مغازه کار می‌کردم، ولی دستمزدم اونقدر زیاد نبود و همیشه دستمزد کمی داشتم. و خب تو همین اینم بودش که داشتم زبان انگلیسی رو یاد می‌گرفتم. همچنین با زبان اسپانیایی آشنا شدم. ولی خب نتیجه کار و مطلوب و باب میلم نبود. به شدت عاشق فوتبال بودم. توی رشته موفقیتایم رسیدم.
تو سال 1929 به عنوان دروازه‌بان توی تیم جوانان ریسینگ توی الجزایر بازی می‌کردم و پستی که بازی می‌کردم دروازه‌بانی بود، چون مجبور نمی‌شدم خشم مام بزرگم و به خاطر خراب کردن کفشام تحمل کنم و خب ممکن بودش بابتش هم کتک بخورم. و خب باید بگم که هر چیز در مورد اخلاق و تعهدات انسانی میدونم و مدیون فوتبالم، ولی خب شنا و بوکس و تنیس روی میز هم خوشم میومد یا پینگ پونگ. تو سال 1930 موفق شدم بالاخره دیپلممو بگیرم و یک گام به اون چیزی که میخواستم برسم، به اون سمت موفقیت برم. ولی تو دسامبر همون سال نشونه‌هایی از بیماری سل رو توی بدن خودم احساس کردم. به همین خاطر مجبور شدم فوتبال رو کنار بذارم. ولی خب هرچند بازم به عنوان یک تماشاچی فوتبال رو دنبال کردم و همیشه از فوتبال لذت می‌بردم. ولی خب بیماری سل نذاشت تا 2 سال برم دانشگاه و بعد از اونم که بهتر شدم توی رشته فلسفه توی دانشگاه الجزایر ثبت نام کردم و خب هزینه‌های تحصیلاتم هم با مشاغل عجیب و غریبی تامین می‌کردم. تو همون زمان بودش که وقتی که داشتم تو دانشگاه تحصیل می‌کردم به تئاتر علاقه‌مند شدم. تو سال 1934 تو سن 21 سالگی با سیمون هی ازدواج کردم که دختر چشم‌پزشک ثروتمند بود و سیمون به مورفین اعتیاد داشت و خب این ازدواج بعد 2 سال به دلیل خیانت‌های متقابل که تجربه به شدت دردناکی برای جفتمون بود از همدیگه جدا شدیم و خب در نهایت من تونستم لیسانس فلسفه‌مو تو سال 1935 بگیرم و خب تو ماه می 1936 پایان‌نامه خودم رو در رابطه با فلوتین ارائه بکنم. توی ژوئن سال 1939 یه مجموعه مقالاتی رو به اسم فقر در قبایلیه نوشتم که مضمونش یه جورایی کیفرخواست علیه استعمارگرا بود که تعداد زیادی از مقاله ها رو توی کتاب در گذر روزها و رویدادنگاری توی الجزایر چاپ کردم. اما خب همون سال برام یه سال پر اتفاق بود. تو همین سال بودش که تونستم نشریه ریواژ یه ساحل ها رو تأسیس کنم و دقیقاً تو سپتامبر همون سالی که جنگ جهانی دوم شروع شد. اون موقع که جنگ جهانی دوم شروع شد روزنامه آلژ ریپابلیکن اون زمان تحت سانسور شدیدی بودش تعطیل شد و به حالت تعلیق در اومد. ولی خب بعد این اتفاقات تصمیم گرفتم برای رفتن به جبهه توی ارتش ثبت نام کنم که بازم متاسفانه به خاطر بیماری قدیمی که داشتم یعنی سل و وضعیت جسمانیم کاملا ضعیف شده بود نتونستم عضو ارتش بشم. بعد این اتفاقات توی سال 1940 یه مجله زیرزمینی بودش به اسم کومبا که اون زمان به صورت مخفی فعالیت میکرد و علیه نازی‌ها کار میکرد. خب منم اونجا مشغول شدم به کار و توی این گروه مقاومت با ژان پل سارتر آشنا شدم. یادم یه بار وقتی که سرمقاله روزنامه کومبا دستم بود یه بازرس خیابونی دستگیرم کرد. تو مارس همین سال فرماندار الجزایر من رو به عنوان تهدیدی برای امنیت ملی معرفی کرد و بهم پیشنهاد دادش که شهر رو ترک کنم و بعد این شرایط تصمیم گرفتم که به پاریس برم. اونجا کارم رو توی روزنامه عصر پاریس شروع کردم. بعدم برای اینکه دوری کنم از ارتش نازی و فرار کنم از دستشون به همراه بقیه کارمندا رفتیم با هم دیگه به شهر کلرمون فران، بعدش هم به شهر بوردو رفتیم. تو سال 1942 رمان بیگانه و مجموعه مقالات فلسفیم رو به اسم افسانه سیزیف منتشر کردم. افسانه سیزیف مشهورترین اثر غیر داستانی و مفصل من بود. تو این اثر با نگاهی پوشگرایانه عمدتاً به مسئله خودکشی پرداختم و وضعیت انسان رو با شخصیت اسطوره‌ای یونانی سیزیف مقایسه کردم که برای جاودانگی مجبور سنگ بزرگی رو تا بالای تپه هل بده، اما هر بار که به قله نزدیک میشه سنگ دوباره پایین غلط میخوره. رمان بیگانه هم داستان یه مرد عادیه که روایت میشه که به قتلی بی‌دلیل کشیده شده و قسمت دوم کتابم به محاکمه و امتناعش از پذیرفتن مسئولیت اعمالش حتی در حالی که گیوتین در انتظاره میپردازه. نمایشنامه کالیگولا که تو سال 1940 چاپ کردم، این نمایشنامه رو تا اواخر دهه 50 1000 بار بازنویسیش کردم و ویرایش. تو سال 1943 به صورت مخفی کتاب نامه‌هایی به یک دوست آلمانی رو به چاپ رسوندم و بعدش تو نوامبر 1946 مقاله‌های زیادی رو توی کومبا منتشر کردم که به نه قربانیان نه جلادان معروف شد. بعد جنگ تو همین مجله کومبا کار کردم و مشغول کار شدم. من دوباره ازدواج کردم. دومیش تو سال 1940 اتفاق افتاد. من با فرانسیس فورک، یک پیانیست و ریاضیدان بود، ازدواج کردم. هرچند که عاشق فرانسین فو بودم، اما خب در مقابل درخواست فرانسین برای ثبت قانونی ازدواجمون تفره میرفتم
و اونو یه روند غیر طبیعی برای پیوند عاشقانه میدونستم. حتی به دنیا اومدن بچهای دوقلومون تو سپتامبر 1945 که اسمشون رو گذاشتیم کاترین و ژان، منو مجاب به ثبت ازدواج قانونی با فرانسین نکرد. رمان تاون تو سال 1947 به چاپ رسید که توی اون زمان پرفروشترین کتاب فرانسه شد. این کتاب شخصیت‌های زیادی رو داره و اغلب به عنوان تمثیلی در رابطه با اشغال فرانسه توسط نازی‌ها توی جنگ جهانی دوم. بعد از وقایع 6 اوت 1945 از معدود سردبیرای فرانسوی بودم که مخالفت و تنفر خودم رو علیه بمباران اتمی هیروشیما توسط آمریکا به صورت علنی ابرازش کردم و در نهایتم توی سال 1947 از سردبیری کنبا که دیگه نشریه تجاری تبدیل شده بود استفاده دادم. یادمه توی اوایل سال 1954 بمبگذاری گسترده‌ای از جانب جبهه آزادی بخش ملی توی الجزایر اتفاق افتاد. من مخالف استقلال الجزایر و اخراج الجزایر فرانسوی تبار بودم. هیچ وقت از گفتگو در مورد فقدان حقوق مسلمانان دست بر نداشتم. در سال 1955 برای روزنامه اکسپرس کار می‌کردم. توی روزنامه در طول 8 ماه 35 مقاله تحت عنوان الجزایر پاره پاره نوشتم که البته اون چیزی که تو ذهنتون میاد نبود. بعد این مقالات به خلق آثار ادبی پرداختم و داستان‌های کوتاه که مربوط به الجزایر بودن رو منتشر کردم. در این حال به تئاتر هم علاقه داشتم. تو این ایته هم فعالیت می‌کردم. 2 نمایشنامه اقتباسی در سوی راهبه اثر ویلیام فاکنر و اثر فیودور داستایوفسکی از جمله کارهای تئاتری من بود که با استقبال مردم روبرو شد. سال 1956 شروع کردم به نوشتن یک رمان به اسم سقوط که این رمان فوق‌العاده فلسفی بود. از نظر درون مایه‌ای سقوط با بیگانه‌ای که نوشتم شبیه هم بودن، چون درون مایه‌شون جفتش در رابطه با عذاب وجدان صحبت می‌کرد. ولی خب رمان سقوط بازتاب اندیشه است. با این رمان کم حجم همه بینش خودم رو در رابطه با انسان و زمانه خودم ترسیم کردم. سقوط در کنار اینکه یه اثر هنری در اصل کتاب اخلاقیه. تو سال 1957 جایزه نوبل ادبیات رو برای نوشتن مقاله طولانی تأملاتی در رابطه با گیوتین گرفتم که خب علیه مجازات اعدام بود و تبدیل به اولین نویسنده آفریقایی العصر شدم که تونسته بود جایزه نوبل رو ببره. حالا که تا اینجا اومدیم بیایم یه نگاه اجمالی هم به فلسفه‌ام بندازیم و یکم براتون راجع به اون صحبت کنم. من اساساً از برچسب اگزیستانسیالیسم که به هم میزنن متنفرم و همچنین بدم میاد من رو با پوچگرایی مرتبط بدونن. ذهنیت فلسفیم با نیچه نسبتاً همسو بود چون هر دومون جهان و بیدادگری موجود رو نمیپذیریم. به خاطر اینکه چنین وضعیتی نفی انسانیته. هر دومون معترضیم و جفتمون راه عصیان و شورش رو انتخاب کردیم. عصیانگر اساساً امیدی به انقلاب اجتماعی سیاسی نداره چون از منظر من فرد آگاه نه تنها زمانه و حکومت بلکه کل آفرینش رو از زیر سوال ببره. با وجود این اتفاقات نظریات من با نیچه نمیشد توی همه موارد بتونیم بگیم که آقا من و فیلسوفی نیچه‌ای قلمداد کنید. هرچند روز بعد از دریافت نوبل ادبیات مصاحبه‌ای داشتم که خیلی نقل قولم معروف شد که توی این مصاحبه به خبرنگار گفتم من تفکر مسیحی دارم اما ذاتم کافره. در مقام متفکری مذهبی ذهنم درگیر سوالاتی از جمله جایگاه انسان در جهان، معنای حیات بشر و دلایل حیات و اخلاقیات و به خاطر همین موضوع این حق رو داشتم که اعلام کنم در مشغولیم مسیحیه، ولی در نهایت من نه به خدا باور دارم و نه اخلاقیات مسیحی رو میپذیرم. به همین علت خودم رو ذاتاً کافر میدونم. به طور کلی خودم رو اینطور تصور میکنم و خب خودم رو اینجوری تعریف میکنم: مردی که عاشق لذت‌های محسوس دنیا تا آمرزش ابدی توی جهان آخرت. یه مقدار عجیبه که من خودم بخوام راجع به مرگم صحبت کنم باهاتون، ولی خب توی 4 ژانویه 1960 توی یه سفری به پاریس تصادف رانندگی کردم و توی شهر کوچیک ویلی بلوین کشته شدم. ناشر و دوستم میشل گلیمار تو همون حادثه با من بود و اونم کنار من کشته شد. توی جیبم یه بلیت قطار داشتم که بلا استفاده کلم بود. همچنین برام یه سری گزارشات در اومد که نسخه خطی مربوط به قسمت اول رمان زندگی نامه‌ای حماسی بودش که نوشته بودم. بعداً هم این نسخه خطی توسط دخترم به عنوان آدم اول ویرایش شد و منتشر شد و ژان پل سارتر، دشمن قسم خورده من، مطلبی حاوی ستایش کردن گرم از مرگ من منتشر کرد.
مرسی که زندگی نامم گوش کردین. به نظر من خیلی وقتا خیلی جذابه که ما زندگی نامه آدما رو از زبون خودشون بشنویم تا بقیه. هیچ کس نمیتونه به اندازه خودشون جالب صحبت کنه و راجع به زندگیشون صحبت کنه. این بود زندگی پرفراز و نشیب من، پر از سختی‌ها، پر از موفقیت‌ها و نشون دهنده اون تلاشی که تو زندگیم تلاش کرده بودم به دستش بیارم و تونستم به دست بیارم. درسته که زندگی طولانی نداشتم، ولی خب خوشحالم از اینکه تونستم زندگی تو این جهان رو تجربه کنم، با این وجود که پر از تلخی و پوچی برام بود. خیلی ممنون که این اپیزودو گوش کردین. اگر دوست دارین که باز هم زندگی نامه افراد مختلف از زبان خودشون بشنوید، ما رو لایک و سابسکرایب کنید و به دوستاتون هم معرفی کنید.